من امروز میخوام راجع به مقاله صحبت بکنم، ولی خب قبل از اینکه راجع به اون صحبت بکنم، چون چند بار پرسیدین، یه دسته‌بندی بکنیم منابع علمی رو، یعنی اسناد علمی رو. اسناد علمی چه شکلایی دارن؟ اسناد علمی چه شکلایی دارن؟ حالا دسته‌بندی‌های مختلفی میشه واسش ارائه داد، ولی این یه دسته‌بندی که من خدمتتون عرض میکنم. ببینید اسناد علمی عموما البته یا به شکل کتابن یا به شکل گزارشن یا به شکل مقاله. عموما کتاب ها رو حالا یه مقدار راجع بهش صحبت میکنیم. راجع به گزارش ما صحبت کردیم که گزارش ها معمولا دو دستن. گزارش های در واقع تحصیلی هستند، مثل پایان‌نامه ارشد، پایان‌نامه دکتری. اینا برای پایان تحصیلات نوشته میشن. اینا گزارش‌های علمی تحصیلی هستند واسه اینکه آدم‌ها مدرک بگیرن. که حالا تو کارشناسی، تو مقطع کارشناسی ما کار تحقیقی داریم، ولی پایان‌نامه نیست اسمش. اون کاملا دست استاد، داوری هم نمیشه، خود استادتون بهتون نمره میده. بنابراین اون رو جزء اسناد علمی حساب نمی‌کنیم. ارشد و دکتری، اونی که تو کارشناسی ارشد داریم ما معمولا بهش میگن تز، اونی که تو دکتری داریم ما میگن دیزرتیشن یا رساله. مال مقطع دکتری و اسمش پایان نامه است. اگه بخوایم دقیق بگیم، مال مقطع کارشناسی ارشد اسمش پایان نامه است، مال مقطع دکتری اسمش رساله است. یه سری هم پژوهش‌هایی هستش که برای کارفرماهای بیرون دانشگاهه. عرض کردم مثل فرهنگ و ارشاد، شهرداری، جهاد کشاورزی، هر اداره و سازمان دیگه، کارفرمای بیرون دانشگاه. این گزارش‌های علمی تحصیلی رو دانشجوها انجام میدن، ولی گزارش‌هایی که مربوط به پژوهش‌های بیرون دانشگاه است و پژوهشگران حرفه‌ای انجام میدن. حالا یا عضو هیئت علمی ان یا عضو هر جای دیگه‌ای که هستن. پس اینو دانشجوها انجام میدن. اینا مجری دانشجوه، در واقع استاد راهنما تو ناظره. مجری دانشجو، این پایینیا مجری پژوهشگر حرفه‌ایه. بعضی وقتا ممکن این دوتا با هم ترکیب شن. یعنی مثلا یک گزارش تحصیلی شما تو مقطع دکتری، اداره فرهنگ و ارشاد بگه اونو به ما هم بده، ما هم کمک میکنیم، یه کارهای اضافه روش انجام بده، همون پایان‌نامه دکتری تو ما به عنوان یه طرح پژوهشی هم قبول میکنیم، بهت مثلا 5 میلیون تومان کمک میکنیم، پول میدیم. بعضی وقتا ممکنه اینا با هم ترکیب هم بشه. اینا میشه گزارش، شکل گزارش. راجع به کتاب صحبت میکنم، ولی الان راجع به مقاله میخواستم صحبت بکنم امروز. که بعد شما وقتی میخواین پژوهش انجام بدید، یعنی پژوهشی که منجر میشه به گزارش، به ریپورت، یه قسمتی داره قبلش، اون قسمت تهیه پروپوزاله یا تهیه پیشنهاده. پیشنهاده رو باید براتون توضیح بدم. یعنی مقدمه انجام یک پژوهش این شکلی، این دسته دوم، تهیه یک پیشنهاده است. اونو برمیگردم بهش. اما مقاله هم البته میتونن شکل‌های مختلفی داشته باشن، ولی به طور کلی توی دسته‌بندی کلی مقاله ها معمولاً دو دستن. مقاله های منتشر شده در مجلات و مقاله های منتشر شده در کنفرانس ها. مقاله های منتشر شده در مجلات، مقاله های منتشر شده در کنفرانس ها. بالاخره مقاله باید یه جایی منتشر بشه دیگه. معمولا به یکی از این دو شکل منتشر میشه. اینجا منظورمون از مجلات هر مجله‌ای ها، یا نه منظورمون هر مجله‌ای نیست، مجلات علمی منظورمون. این در واقع داریم راجع به منابع علمی حرف می‌زنیم دیگه، درسته؟
مثلا فرض کنید که من یه یادداشتی بنویسم بفرستم روزنامه شهرآرا فردا چاپ بشه، اون اسمش میشه مقاله؟ یعنی جزء دسته منابع علمیه؟ نیست دیگه. نه شهرآرا جزء مجلات علمیه، نشریات علمیه، نه اون نوشته‌ای که من نوشتم حالا یه صفحه 2 صفحه 3 صفحه واسه شهرآرا اصلا ساختار یک منبع علمی رو داره. راجع به منابع علمی داریم صحبت میکنیم. اینجا میشه مجلات علمی، اینجا میشه کنفرانس‌های علمی، همش علمیه. هر چیزی که اینجا نوشتیم داریم راجع به علمیاش صحبت میکنیم، غیر علمیاش اصلا موضوع صحبت ما نیست. حالا ممکنه بپرسین که مجلات علمی یعنی چی؟ شامل چه چیزایی میشه؟ تو گوگل بزنید مجلات علمی وزارت علوم، میاد پورتال نشریات علمی وزارت علوم. این هم کمیسیون نشریات وزارت بهداشت. چون ما تو کشورمون در واقع علم مال 2 تا وزارت خونه است، نه؟ وزارت علوم، تحقیقات و فناوری و وزارت بهداشت. نصف علم دست وزارت بهداشته، یه وزارت خونه نداره. تقریبا هر چی ما تو وزارت علوم، تحقیقات و فناوری داریم اونور تو وزارت بهداشت هم داریم مشابهشون. این پورتال علمی، پورتال نشریات علمیه. پورتال نشریات علمی معنیش اینه که ما به هر چیزی که چاپ بشه نمیگیم نشریه علمی، به چیزی که وزارت علوم بهش بگه نشریه علمی میگیم نشریه علمی. وزارت علومه که مشخص میکنه کدوم نشریه علمیه، کدوم نشریه علمی نیست و اصلا براش یه اداره‌ای داره، دفتر سیاستگذاری و برنامه‌ریزی و امور پژوهشی. یه عده آدم اونجا هستن شغلشون همینه که مجلات رو رصد کنن، نظارت کنن، امتیاز بدن، مرتب کنن، تو لیست وارد کنن، از لیست خارج کنن. اینجا اگه سرچ بکنید هم میتونید با عنوان و چیزهای دیگه سرچ بکنید، هم میتونید با گروه سرچ کنید. مثلا من میزدم گروه علوم انسانی، زیر گروه علوم اجتماعی. اینا مجلاتی هستند که از نظر وزارت علوم علمی محسوب میشن. حالا ممکنه بگین که چه اهمیتی داره که حالا از نظر وزارت علوم محسوب بشن یا محسوب نشن. اهمیتش تو اینه که امتیاز ندارن. یعنی شما میخواین به وارد دکترا بشین، میخواید تو وزارت علوم استخدام بشید یا هر جای دیگه میخوان به اون سوابق شما امتیاز بدن، بر اساس این امتیاز میدن. اگه تو یکی از این مجلات چاپ شده باشه مثلا 5 امتیاز میگیره، اگه مجله تو این لیست نباشه 1 امتیاز هم نمیگیره، اصلا ارزش نداره یا ارزشش خیلی کمه. بنابراین اینجوری نیست که مثلا شما تو روزنامه خراسان مقاله چاپ کنید بگید که این جزء سوابق من محسوب میشه. جزء سوابقتون هست ولی میگن دست درد نکنه، یه یادداشتی نوشتی واسه روزنامه خراسان، آدم مسئولیت پذیری هستی، در این حد از شما تشکر میکنه، امتیازش اینقدر. اصلا جزء سوابق علمیتون محسوب نمیشه، جزء سوابق اجتماعیتون محسوب میشه. مقاله‌ای که تو روزنامه خراسان نوشتین یا تو شهرآرا نوشتین یا تو کیهان نوشتین، اینا جزء سوابق علمی نیستن، اینا سوابق اجتماعی هستن. یعنی شما آدم مسئولی بودید، به روزنامه ها هم توجه میکردید، ولی کار علمی محسوب نمیشه. چیزای سابقه علمی محسوب میشن که همون تو هم دسته‌بندی که الان براتون گذاشتم تو یکی از این کاتگوری‌ها جا بگیرید. خب شما تو این نشریات اگه چاپ بکنید بهتون امتیاز میدن. میبینید وزارت علوم اینا رو رتبه بندی هم میکنه. الف ب جیم. الف بهتره، به مثلا درجه 2، جیم درجه 3. سال 98 99 1400 83 تا مجله تو زیر مجموعه علوم اجتماعی داریم. البته اینجوری نیستش که شما فقط باید چون رشته‌تون علوم اجتماعی تو زیر مجموعه علوم اجتماعی چاپ کنین، هر جا چاپ کنین، تو این لیست باشه، تو این سایت باشه. مثلا شما یه مقاله چاپ کردی نزدیک به حوزه الهیات رفته اونجا چاپ شده، اونم امتیاز داره، اونم ارزشش یکیه، فرقی نمیکنه. زیرگروه خیلی مهم نیست، مهم اینه که تو این سایت باشه. یه مقاله چاپ کردین بردین تو زیرگروه کشاورزی چاپش کردین، تو
توی مجله تو حوزه ترویج کشاورزی، اونا ارزش داره، فرقی نمیکنه. اینجا میتونیم وارد وبسایت مجله بشیم. این وبسایت مجله‌ایه که سالهاست تو گروه ما چاپ میشه. این درجه B داره. الان دیگه تمام مجلات سایت دارن دیگه، تمام ارتباطات همه از طریق سایت. خب برای وزارت بهداشت چی؟ این هم سیستم وزارت بهداشت. تو سیستم وزارت بهداشت هم میتونید سرچ بکنید نشریات دانشگاه ها. تو سیستم وزارت بهداشت هم ممکنه که مجلاتی باشه که با حوزه کاری شما ارتباط داشته باشه، به خصوص اگه مثلا به حوزه سلامت، هر بعد اجتماعی سلامت علاقه‌مند باشین، ممکنه کارهای شما تو وزارت بهداشت هم چاپ بشه. اونا هم امتیاز داره، یعنی اونا هم وزنشون، امتیازشون مساویه با وزارت علوم، همه معتبرن. هر چیزی که وزارت بهداشت معتبر بدونه از نظر وزارت علوم هم معتبره. اینا در واقع وزن مساوی دارن. خب حالا برگردیم به مجلات. وقتی میگیم یعنی مجلات مورد تایید وزارت علوم. قدیم‌ترها یه دسته‌بندی‌های دیگه هم داشتیم، مثلا میگفتن مجله علمی پژوهشی، مجله علمی ترویجی. الان دیگه این دسته‌بندی تغییر پیدا کرده. خود وزارت علوم دیگه از کلمه علمی پژوهشی هم استفاده نمی‌کنه. می‌بینید اسمش هست نشریات علمی. این اصطلاح علمی پژوهشی، علمی ترویجی یه ذره قدیمیه دیگه، الان کمتر استفاده میشه. حالا شما ممکنه بگین که ما این مقاله‌ای نوشتیم و اینا هیچ کدوم چاپ نکردن، چیکار کنیم؟ هیچی. اون دیگه راه حلی نداره. شما باید هدف گذاریتون یه جوری باشه که بتونید تو اینا منتشر بکنید، چون اینا امتیاز داره. این مثلا اگه شما بخواید فرض کنید بدون کنکور وارد دکترا بشید، یا الان که وارد دکترا که میخواید بشید یا آزمون عمومی دارید که سرتاسریه مثل کنکور، بعدم میایین مصاحبه و بررسی سوابق شما رو که بررسی میکنیم. اگه یه جایی مقاله چاپ کرده باشید که تو این فهرست نباشه، هیچ امتیازی نداره دیگه، امتیازی بهش تعلق. اگه تو این فهرست باشه طبق همون جدول، ببینید حالا ممکنه بگی که حالا این مثلا چه اهمیتی داره. فرض کنید که ما تو خراسان بنویسیم یا تو این بنویسیم، مثلا چه فرقی میکنه؟ چرا به این امتیاز میدن به اونا امتیاز نمیدن؟ فرایند انتشاره. این مجله علوم اجتماعی دانشگاه فردوسی مشهد یا هر مجله‌ای که تو این لیست شما میبینید که این مجلات یه ساختاری دارن. اینجا رو نگاه کنید. صاحب امتیاز دانشگاه فردوسی مشهد، مدیر مسئول دکتر حسین بهروان، سردبیر دکتر بهروان، مدیر داخلی دکتر میرزایی و اعضای هیئت تحریریه. هر چیزی که توی این مجله چاپ میشه یا هر مجله دیگه از این مقوله داوری میشه. داوری یعنی چی؟ بهش میگن پیر ریویو. اینا مجلاتی هستن که توشون پیر ریویو داره. پیر گروپ داشتیم، گروه همالان یعنی همسطح‌ها. پیر ریویو یعنی اگه من این مقاله بنویسم بفرستم به مجله علوم اجتماعی، میدم به آدمای همسطح خودم بخونن. من عضو هیئت علمی ام، میگم باشه داوری باید بشه. میدم به 3 نفر عضو هیئت علمی مقاله منو بخونن. اون 3 نفر داوری میکنن، میتونن همون اول رد کنن. و این داوری هم دابل بلاینده. دابل بلایند یعنی دو سو ناشناس. بلایند یعنی کور دیگه.
دابل بلایند یعنی نه من به عنوان نویسنده میدونم داورم کیه، نه داور میدونه نویسنده مقاله کیه که روشون تاثیر نذاره دیگه. مقاله من رو بدون نام میدم به 3 نفر بخونه، 3 نفری که من نمیشناسم. اون 3 نفر ممکنه همون اول رد کنن، ممکنه 2 نفر اصلاح بدن، ممکنه اصلاحات اساسی بدن. اگرم خیلی مقاله‌ام درجه 1 باشه ممکنه میگن آقا این عالیه، همینجور اصلا نمیخواد بهش دست بزنه. ولی این اتفاق تقریبا هیچ وقت نمیفته. 3 تا داوری که همسایت خودم هم میخونن ایراد میگیرن و من وظیفه دارم ایرادا رو برطرف کنم، دوباره میدم به اونا، دوباره داوریش میکنن و ممکنه چند بار این اتفاق بیفته و اگه خلاصه همه ایراداتو من برطرف کردم مقاله من چاپ میشه. یعنی اینکه به محققان میدن بخونه. داوران همه محققان درجه 1 هم. تو اینجور مجلات سردبیر خیلی نقش کلیدی داره. اسمش سردبیره دیگه، یعنی کسیه که حق داره داوری کنه، بین داور و نویسنده باز داوری کنه. بنابراین در حالی که تو مجله‌های دیگه اینجوری نیست، تو نشریات عمومی که داوری نمیشه، نه تو ایران، هیچ جای دنیا مردم عادی که نمیرن مجلات علمی بخونن. به همین خاطر تعداد خواننده‌های این مجلات خیلی کمه به نسبت اونا. شما یه پست معمولی تو اینستاگرام میذاری یه دفعه میبینی 10,000 نفر اونو نگاه کردن، ولی یه مقاله درجه 1 که اینجا چاپ میکنید ممکن 100 نفر کلا بخونن. دیگه 100 نفر عدد بزرگیه واقعا. ولی خب به خاطر دلیلش اینه که ما اینو که نمی‌نویسیم که کمیت که برای مهم نیست. ما اینجا داریم تبادل دانش میکنیم. یعنی اجتماع محققان علوم اجتماعی ایران دارن با هم تبادل دانش میکنن. ما اصلا کل اجتماع محققان علوم اجتماعی ایران شاید 5000 نفر هم نباشیم. کلا تمام استادای علوم اجتماعی ایران رو با هم جمع بزنی با دانشجویان تحصیلات تکمیلی کلا رو هم دیگه ممکنه 5000 نفر باشیم. بنابراین این برای خودمونه. ما بین خودمون داریم تبادل دانش میکنیم، تولید دانش میکنیم. این داخل اجتماع ماست. حالا البته سیستمی که تو ایران هست با سیستمی که تو دنیا هست یه مقدار کمی متفاوته، ولی در مجموع این شکلیه. ما تو ایران این نشریاتی که چاپ میشن اینجا رو نگاه کنید، صاحب امتیازها رو نگاه کنید، اینا همون نشریات علمی وزارت علوم هستند دیگه. دانشگاه آزاد اسلامی مرودشت، دانشگاه فردوسی، دانشگاه علامه، اداره فرهنگ و ارشاد ایلام، نهاد نمایندگی رهبری در دانشگاه، دانشگاه خوارزمی، دانشگاه الزهرا، انجمن جامعه شناسی. بیشترش دانشگاه و مؤسسه تحقیقاتی هستند. تو ایران مجله ها تو اینجور جاها اداره میشن، اینا صاحب امتیازن دیگه. به نسبت وقت و انرژی و هزینه‌ای که اینا میذارن، مثلا فرض کنید که تو دانشکده ما یه دونه کارشناس رو بهش حقوق میدن که به این امور رسیدگی کنه، اصلا صرفه مالی نداره، یعنی اصلا با هدف درآمدزایی اینا منتشر نمیشن. اینا تقریبا همشون هم دولتی هستند، غیر از چند تا گزینه غیر دولتی شما تو اینا پیدا کنید. فقط اونایی که اولش انجمن داره حداقل اسمن غیر دولتی هستند انجمن ها، وگرنه دانشگاه صدا و سیما، مؤسسه مطالعات فرهنگی وزارت علوم، دانشگاه آزاد اسلامی حالا غیر مستقیم به دولت مرتبطه، دانشگاه تهران، پلیس آگاهی ناجا، اینا همه میبینید بخش عمومی هستند. اینا بیشتر از اون چیزی که در میارن خرج میکنن با اهداف علمی. بعضیشون که دانشگاه اصلا وظیفه‌شون همینه، جزء شرح وظایفشون اینه که پولاشون رو واسه اینجور چیزا خرج کنن. بنابراین اون پولی که میگیرن معمولا خیلی کمتر از هزینه‌ای که میکنن. سوداوری، نشریه منتشر کردن سوداوری نداره. حتی اونایی که داوری میکنن، مثلا فرض کنید که برای من مقاله میاد که داوری کنم، برای همه ماها میاد عضو هیئت علمی که هستیم، از همین نشریه ها هر چند وقت یه بار یه مقاله‌ای برامون میفرستن که داوری کنیم.
ما هم که داوری میکنیم فقط از جنبه همین تعهد به اجتماع علمی داوری میکنیم، دستمزدی نداره. اگر هم داشته باشه مثلا شما 2 سال پیش یه مقاله داوری کردی، مثلا 2 سال بعد میبینی 75,000 تومان مثلا نامه میدن که برای شما واریز شده، فاصلش اینقدر. این بیشتر از جنبه تعهد به اجتماع علمیه. اون هزینه‌ای هم که دریافت میکنن اگه صرفه مالیش رو نگاه کنی واقعا ممکنه که غیر منطقی باشه که پول رو دریافت میکنن. یه نکته دیگه هم هست که حالا بعد که مجلات خارجی رو براتون توضیح بدم شما متوجه میشید. ما تو ایران دسترسی به مجلات علمی برامون رایگانه، یعنی شما هر کدوم از این مجلات، از این مقالات رو الان من روش کلیک بکنم دانلود میشه، در حالی که ممکنه که حالا تو مجلات خارجی از نویسنده پول نگیرن ولی از خواننده پول بگیرن. خواننده پول میده، مثلا این نشریه همین یه دونه مقاله رو شما داوری میکنی مثلا میگن $20 پولشه برای یه بار دانلود کرده. اینجا برعکسه، یه پولی کمی از نسبتاً کمی از نویسنده میگیرن ولی از خواننده هیچ پولی نمیگن. این البته از این جهت خوبه که وقتی از خواننده پول نمیگیرن میزان خواننده های مقالات بیشتر میشه. اگه قرار بود اینا هر یه دونه‌شو شما مثلا 20,000 تومان پول بدید دیگه من نمیتونستم به شما بگم برید مثلا 50 تا مقاله دانلود کنید، اون میشد 1,000,000 تومان.